بینندگان عزیز سلام، قسمی که شما در جریان هستید کار سرگ قادی الاکیت سنگ چند روز میشه که شروع شده. امروز ما در مورد پیشرفتی کار این سرگ از انجنیر صاحب عبدالخالق میپرسم. انجنیر صاحب سلام. سلام علیکم. اگر یک کوتاه گزارش برای ما و بینندگان ما شریک کنی که کار سرگ تا کجا رسیده. تشکر. سلام مجدد دارم خدمت تمام دوستا و بینندگانی که ما را میبینه. گرچه سرگ اصل سرگ چاکتوی یا نقطه ای بسیار خراب است یا بین قادی و کتسنگ همین سرگ موقعیت داره، امروز روز چهارم کاری است ما در قسمت تغییر سرگ تقریبا دو روز است کار که در رئیسم. خب به هر صورت کار سنگ است، در مشکلات خود داره، انفجار داده میشه و جیکمر کار نه و خوب ما راضی هستیم تا جایی را کار خوب پیش رفته. اگر خدا خواسته باشد که مشکلی پیش نیاید شاید ما تا چند روز آینده را انشاءالله کارهای سخت خود خلاص خواهیم، ولی پیش بینی نمیشه چون کار سنگ کار سخت است دیگه. سنگ هم از جای دیگه بسیار جایش کنده شده آورده شده از را وقت گیر و زمان گیر و هزینه بردار است. امی سرک بدیلی که شما انتخاب کردین کجا وصل میشه؟ سرگ بدیل که انتخاب کردیم نمون سایه بسیار خراب را ما از او تغییر دادیم، یعنی از قسمت قادی که میای یک خانه اول خانه است از پشت از او تغییر دادیم تا اوردیم از قسمت شمال سرگ کونه یا سرگ فعلی است ما از قسمت سنگای کلان یا گسترش یافته است از سر از او سرگ را خواستیم که پیر شود در قسمت گلایی چاکتو که پشت گلکنه است در این منطقه وصل میشه که سرک ما که لیول کردیم 11% شیب دارد، یعنی تلاش از ما به این بوده که در قدر که شیبی سرک با پایینتر بیا خوب است، ولی از این پایینتر نامده و فعلا نمی سرک ساخته شد. انشالله برای تمام وسایط امکانش است که از اینجا عبور مرور کنه بدون کنه مشکل. اما گزارش قبلی شما گفتین که دو پولچک در نظر گرفت، ما این پولچک در خودی مسیر چاک تو قرار داره یعنی پایین تر از است؟ پولچک اولی ما از طرف قادی که میای چون سرک تغییر یافته یک چند دانه درخت است در شروع خرابی سرک در اینجا یک شیله است که ما در اینجا مجبوریم باید پلچک بسازیم، در اونجا یک در کشت و زراعت مردم هم است اونا هم مار نمیماره زمنان و یک در مسیر شیله یک قول قرار گرفته که داینده نشوه که به اثر سیلاب سرک ما تخریب شوه، در اینجا باید ما یک پلچک یک متر یا دو متر باید بسازیم دیگه، چون از نگاه سرک سازی تلاش میشه که باید آوی سرک همیشه باید برطرف شود، جویچه ساخته شود، درنیچ این پلچک یا کلورت جور شود. این پلچک اول ما، پلچک دویم ما از منطقه خرابی سرک چاکتو که تا میشه در شیله کلان قرار داره که اگر اونجا پلچک یا واش ساخته شود چند مفاد داره که مفاد اول چی میه که اگر پلچک ساخته میشه به ارتفاع یک نیم الی دو متری بلند میشه، پرانه میشه، شیبی که در بین کشت قرار داره اون شیب میه پایین برای وسایط یا عبور مرور بسیار سهل و آسان میشه. دو پلچک اگر ما خداوند توفیق داد یک پلچک یا الی دو پلچک در پیشتر از اون سه طرف پول برات هم یک شیله است که در اونجا مگه بسازیم دیگه بسیار کار خوب خواهد بود که دیگه سرک ما از خطر سیلاب تخریب خلاص میشه. خب انجنیر صاحب در شروع کار هم البته قرار داریم، چهار روز شده که از شروع کار میگذره، چطور از حمایت مردم؟ حمایت تبالا حمایت معنوی مردم زیاد پشتی با بوده، منتها حمایت مالی مردم دیروز مبلغ 53,000 افغانی توسط همتی آمد که ما برای اسکواتر و دو دانه مازه که داشتیم برای ازنا توضیح دیم دیگه، مازه ها مکمل حسابش خلاص شد چون بیل یا بیل مکانیکی اسکواتر کارش دوام داره، ما دو دوت 44,000 افغانی برای ازنا دادیم، باقیش دو دوت 9,000 افغانی برای دو دانه مازه دادیم دیگه، منتظر دوستای کمک کننده و خیر هستیم که انشالله داینده باز ما را کمک کنن، زیادتر کمک کنن چون کار خرد نیست. ما نخواستیم که صرف یک کاری یا قسمت خرابی را بسازیم، ما خواستیم که میخ را به صورت دوامدار ساخته شود که دیگه مردم مشکل پیدا نکنه، هر روز دوچار مشکل نشود. بنابراین وقتی که کار اساسی میشه، کار در با نقشه میشه، حتما هزینه بردار است دیگه، ولی امیر هر روز ما مردم را گفتی چی که فشار نتیم، یک دفعه که فشار دادیم
دیگه همو فشار ما نتیجه خوبتر بیده که دیگه داینده هر روز در اینجا ما شاید حادثه‌های دلخراش یا مشکل ساز یا به حساب خرابی را نباشیم که به خیر به صورت خوبتر اساستر جور شد. اگر کمی واضح تر در مورد خود مشکلی امی که در چاکتو قرار داریم یک رای بدل هم برش انتخاب کردین صحبت کنین، امی خود چاکتو چگونه یک جایی هست؟ چاکتو موقعیت قرار گرفته دستن مربوط قریه است به خوجه میشه و این قریه معاونی که دستن خرکوش است. در کل امی سرک است، سرکی ساده و عادی نیست، یک شهر است، یک شهرهای بسیار پر رفت و پر ترافیک است که واقعا قسمت های زیاد از جاغوری طرف انگوری یا شمال دریای سنگ ماشد طرف جنوب دریای سنگ ماشد وصل منه، یعنی قسمت غربی ولسوالی جاغوری مکمل شاید حدود 40% انزیر مسیر با هم پیوست میده. قسمت چاکتو یک جای است که کاملا سایه کوهی بسیار صعب العبور و همه جایش سنگ است، چون تا حالا که مشکلاتی که بوده به خاطر بودن سنگ و سنگای صخره‌ای کلان دیگه دوستای کامنده صرف هم قسمت نرمی کار را گرفتن که در اونجا شیب سرک تقریبا 20-25% است که در هر 100 متر تقریبا ما 25% باید مایل داشته باشیم. بنابراین ما هر نقطه ای که تقریبا به مسافه 200-300 متر دو طرف این سرک که سیل کردیم مطالعه کردیم و بهترین رای را که فعلا انتخاب کردیم یعنی میر پیدا کردیم که امی تقریبا در حدود 11% شیب داره که ما لیول کردیم. انشاءالله دمی 11% چون مسیر زیاد نیست دیگه داینده ما شاید بند شدن موتر یا سلیپ کردن موتر یا به حساب توقف موتر شاید نباشیم. دقیقاً این است چون نمی رای بدیلی که یک رای دیگه که طرف از خواجه مارد یک 20 دقیقه 15 دقیقه دورتر از یه کسانی که می آمدن قبلا از اینجا تر می شدن به خاطر این سبل عبور بودن خود چاکتو از این را منصرف شده و از رای از خواجه و طرف خود مسیر قادی خوشقلا و از میشنن. خب آخر در اخیر اگر پیام یا خواستی از بینندگان ما داشته باشید. خب رایی که ما فعلا زیر کار داریم رای چاکتو معروف به چاکتوی بین پول برات و پول آبروغنی قادی است که در قسمت چاکتو واقعا سرک خراب است و بوده تا حالا مردم سخت به مشکل مواجه است. دوستایی که ما رو میبینن ولو از هر جای این سرزمین باشد از جای دیگه باشد چون رای یک عاقل نیست، یک خانه نیست، یک قریه نیست، یک شهر است. از اینجا هر کس هر انسان از اینجا عبور نه شب روز زمستان تابستان در هر فصل سال. بنابراین اگر هر کس از اینجا عبور به آسانی عبور مونه یا به صورت ساده از اینجا تیر میشه گونه مشکل بهش پیش نمیاد چقدر کار ثواب کار خوب خواهد بود. بنابراین ما از کلی دوستایی که ما رو میبینن صدای ما رو میشنوند تصویر ما رو میبینن ما در موقعیت قرار داریم که واقعا در اینجا باید کمک شود. مردم ها دوستایی که علاقمند هستن که مردم راحت باشد، مردم مریض خود انتقال داده بیتانه، مردم بار خود انتقال داده بیتانه، مردم براحتی از اینجا عبور کنه، در اینجا هر چیزی که به گردن داره انشالله میرسه دیگه به جای مصرف نمیشه. قسمت مصرفش ما قول میدیم برای دوستا که روپی روپی شما و همی افغانی افغانی یا پیسه پیسه شما در اینجا هدر نخواهد رفت. ما مکمل تلاش ما ایست که دوستایی که کمک مونه از خود نماینده بیره خودش بیاید مستقیم برای کارگر ما، برای کسی که سنگ انفجار میده، برای اسکواتری که کار مونه و برای کسایی که در اینجا زحمت میکشه امور مستقیم از دست خود توضیح کنم، نه که مثلا از طرف نفر سیوم یا دویم که مورد اعتمادش ممکن نباشد. ما خواهش ما ایست که همین سرک دیگه یک سرک خوبی باشد که داینده کس نگوید که در اینجا یک افغانی ما هدر رفت یا به جای مصرف شد یا فلانی گرفت یا مثلا بدون کدام موجبی یا دسترس فلانی قرار گرفت. دیگه در ختم کار امروز تقریبا ما قرار داریم از خداوند متعال هم یه توقع داریم که ما رو یاری بیده با جمع دوستایی که از این راه قبلا عبور کرده یا میبینه دیگه یه رو خواهش دارم که همی سرگ ما به صورت بسیار خوب بدون کدام
تکلیفی خدای ناخواسته بدون کدام مسائل امنیتی یا آسیب دیدن کارگر ما گپاب در سر برسه و روزی شاهدی باشیم که از این باشیم که سرک بسیار به صورت خوب مردم با لبخند از اینجا نوبور کنه و خوش باشن. تشکر این نرسد. سلامت باشن. خب بینندگان عزیز، شما بیننده گزارش ما از سرک چاکتو بودید. تا برنامه دیگر، بدرود.